ماه مبارک رمضان، ماه بخشش و رحمت خداوند بزرگ، ماه نزول قرآن، ماه برکت و رحمت، ماه برابری فقرا و ثروتمندان. با فرا رسیدن ماه مبارک رمضان که به نام ماه رحمت نیز مشهور است، خداوند بزرگ همه نعمتهایش را برای بشر به گونه بمثال افزایش می دهد و در این ماه مبارک مسلمانان می کوشند بیشتر از همیش به همدردی و همدلی با نیازمندان بپردازند. صبح باز هم آفتاب این آسمان را رنگ کبود می بخشد و همکاران ما هم با هماهنگی کامل آیس آیس آمادگی برای تهیه غذا را در افطار امروز می گیرند. لحظات در گذر هست و همه به همکاری همدیگر می خواهند و خوبی از مهمانان فقیر کشور خودشان پذیرایی نمایند. با لطف و مرحمت خداوند گوسفند برای غذای امشب ذبح می شود. بالاخره بعد از مدت غذای خوشمزه امشب برای پذیرایی از هموطنانی که روزه‌دار هستند آماده می شود. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خدا با عرض سلام خدمت بیننده عزیز برنامه اشک لبخند. بازم به برنامه اشک لبخند خوش آمدین. امروز قرار است بازم با یکی از شبخانه‌های کابل سر بزنیم و افطاری را با رحمتانای عزیز ما که پایواز مریضا هستند تهیه دیده برشان آماده بسازیم. حالا از جناب استاد خواهش میکنیم دیگه که آیستا آیستا بخیر کار رونق ببخشه، شروع کنیم بخیر که باز وقت کم میشه دیگه تا که پارسل میشه و آماده میشه میریم جد سرخان عوار میکنیم. ما را بیننده باشین. بگی بسم الله که بخیر استاد. همکاران ما همه غذا را در بسته های مخصوص بسته بندی می نمایند و حالا هم باید به سوی مکان مورد نظر حرکت کنند. ای انسان، جایگاهت را درک کن و به خودت رحم بکن. تو هر چی داری باز هم محتاج هستی. برداشته هایت غرور مکن و به هم نسلانت همدردی بنما. لبان خشکیده این نیازمندان را با هدیه لبخند سیر آب کن. خداوند همه ما را یکسان آفریده است و یکسان دفن می شویم. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Thank you.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن وقل رب اغفر وارحم وانت خير الله أكبر بسم الله.
آهسته آهسته می رسیم به نزدیکی افطار و قبل از افطار گوش های همه هموطنان ما با صدای خوش از قرائت قرآن عظیم شان نوازش می شود. بسم الله الرحمن الرحیم. ربنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء
كجر والأرض وما طحا ونفس وما سوى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلام دوباره همتانهای عزیز، خدا کنک جور سلامت سر حال باشین. ما باز هم به سلسله برنامه های افطاری خود امروز آمدیم به شفخانه شیخ زاید که در سرک میدان هوایی قرار داره و اینجا تعداد زیاد از همتانهای ما که تکلیف عصب دارن بستری می باشه و از داخل کابل و ولایت اینجا دوستان مریضای خود میارن. امروز خواستیم که برای یک تعداد از همتانهای ما افطاری را در اینجا برگزار کنیم. ما رو از دعایتان فراموش نکنین. لحظات بعد آذان محمدی انشالله که فقط 3 دقیقه یا 2 دقیقه دیگه مانده که آذان محمدی آغاز شد، ما هم دز به دعا هستیم و شما ما رو از دعایتان فراموش نکنین. کسایی کمک داره وقتش هست دیگه، بیاید دست به دست هم بدیم به خاطر هموطنان نیازمند ما. پس تا آخر برنامه ما رو همراه باشین. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح هموطنان عزیزی بود برنامه امروز خدمت شما تقدیم کردیم. خدا کنه که تا ایدم ما را همراهی کرده باشین. اگر شما میخواین که هموطنان عزیز نیازمندتان کمک کنین، شماره که روی صفحه می زنگ بزنین، ما همیشه در خدمت هستیم. این سلسله برنامه ما ادامه داره، انشاءالله بعد برنامه دیگه هم داریم که در جریان ماه مبارک رمضان بر شما تقدیم خواهد کردیم. امروز ما میزبان هموطنان عزیز ما که تمامشان مریضدار بودند در شفخانه شیخ زاید، البته کسای پایواز بودند، برشان افطاری را آماده ساخته بودیم به کمک شما.
همکار عزیز ما بر شما معلومات میده که از کجا چی مقدار کمک کرده بود و ما چی مصارف کردیم. تا دیدار دوباره خداوند یار و مددگارتان، ما را از دعایتان فراموش نکنین. بیاین دست به دست هم بدیم. ماه مبارک رمضان است، یک بر هزار پروردگار در اعمال نیکتان حساب میکنه، ما هم شامل از این حال شویم. یگانه کار ما میخواد بود که یک پل ارتباطی خواد بودیم و نماینده شما از او قدر راه های دور. خداوند یار و مددگارتان. ما سپاسگزاریم از امان الله که از جرمنی مبلغ 11500 افغانی را، ظاهر لاقا از هلند مبلغ 15500 افغانی را، آنایتا عربی از لندن مبلغ 27500 افغانی را و نگین احمدی از کانادا مبلغ 5000 افغانی را به این برنامه ارسال کرده بودند که کمک های صورت گرفته در این برنامه مبلغ 59500 افغانی می شود. مبلغ 15500 افغانی هم یک رز گوسفند خریداری کردید. مبلغ 4900 افغانی را دو بوری برنج خریداری کرده. مبلغ 3000 افغانی را نان خاصه خریداری کرده. مبلغ 1650 افغانی را روغن خریداری کرده. مبلغ 3100 افغانی را خرما و آب آشامیدنی خریداری کرده. مبلغ 4400 افغانی را بولانی خریداری نمودیم. مبلغ 8500 افغانی را کچالو، پیاز، رومی و مواد لازم برای غذای امشب خریداری کرده. مبلغ 3400 افغانی را گاز مایع برای پخت و پز خریداری نمودیم. مبلغ 3500 افغانی را کرایه باربری برای انتقال وسایل و غذا پرداخت نمودیم. مبلغ 3800 افغانی را مزد آشپز پرداخت نمودیم. مبلغ 1100 افغانی هم ظروف یک بار مصرف خریداری گردید. مبلغ 3200 افغانی میوه تازه و آب میوه خریداری گردید. مجموع مصارف در این برنامه مبلغ 59500 افغانی می شود. قابل یادآوری است که در برنامه افطاری شب خانه جمهوریت اسم سونیتا کهدامنی اشتباهاً سونیا کهدامنی ذکر شده بود که مبلغ 10300 افغانی را از هلند به این برنامه ارسال کرده بود. امید رفع اشتباه شده باشد. هموطنم برخیز و چشم باز کن، فردا نوبت توست. آره، این ملت من است که دستان خیش را برگرد آفتاب کمربند کرده است. این مشتهای اوست که می کوبد از یقین دروازه های بسته تردید قلب.